به نظر من این آش میتونه رقیب سرسخت آش رشته باشه. یه آش فوق‌العاده خوشمزه و خوش عطر و بو و بی‌نظیر. سلام به خوشمزه فضای کانال به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدید. پیشنهاد میکنم که آش سبزی رو با این رسیپی آماده کنید و لذتش رو ببرید. بریم که با هم درستش کنیم. نصف پیمانه لوبیا سفید و نصف پیمانه نخود رو از شب قبل با آب خیس میکنیم. توی این مدت بهتره که یکی دو بار آب حبوبات رو تعویض کنید و در آخر هم کاملا آب حبوبات رو بگیرید و داخل قابلمه بریزید با مقداری آب تا کاملا پخته بشه. من از شب قبل یک پیمانه برنج رو با مقدار کم نمک خیس کردم و بعد هم این برنج ها رو باید بذارم روی حرارت تا کاملا پخته بشه. برنج رو به طور جداگانه میپزیم، نخود و لوبیا رو داخل قابلمه میریزیم تا با همدیگه پخته بشن. اگر دوست داشتید که لوبیاتون کامل باشه و له نشه میتونید حبوباتتون رو جدا بپزید، چون مدت زمان پخت لوبیا تایمش کمتر از نخود هست. من این مواد رو میذارم روی حرارت تا بپزه. وقتی نخود و لوبیای ما کاملا پخت، فقط طوری که له نشده باشه، نصف پیمانه عدس رو توی این مرحله اضافه میکنیم. عدس مدت زمان پختش کم هست. تو فاصله که عدس هامون میخواد پخته بشه من مابقی کار رو انجام میدم. 2 عدد پیاز نسبتاً بزرگ رو خلالی خورد میکنم و پیازها رو باید داخل روغن سرخ کنم. ما داخل کانال انواع سوپ و آش رو داریم که هر کدوم طعم و عطر بی‌نظیری داره. پیشنهاد میکنم که حتما به اون ویدیوها هم سری بزنید. این پیازها رو من با روغن دنبه سرخ میکنم که فوق‌العاده خوش عطر و بوه. اگر شما هم عطر و طعم این روغن رو دوست دارید پیشنهاد میکنم که حتما با این روغن پیازهاتون رو سرخ کنید، وگرنه هر روغن دیگه‌ای که دوست داشتید میتونید استفاده کنید. عدس‌های ما نیم پز شدند و توی این مرحله من برنج رو که پختم رو بهش اضافه میکنم. داخل این آش بهتر هستش که برنج ها کاملا له و پخته شده باشن و دونه های برنج رو شما داخل آش نبینید. به همین دلیل بود که گفتم از برنج نیم دانه استفاده کنید. اگر برنجتون هم کامل هست میتونید اونها رو به هر شکلی که دوست دارید اول خوب له و پوره کنید و بعد داخل آش بریزید. مواد رو هم میزنم تا کاملا با همدیگه مخلوط بشن. درب قابلمه رو میبندم تا عدس ها کاملا توی چند دقیقه باقی مونده پخته بشن. در ادامه 80 گرم تره و 30 گرم ترخون رو که از قبل شستیم ریز میکنیم. این سبزی فوق‌العاده عطر بی‌نظیری به این آش میده. پیشنهاد میکنم که حتما این آش فوق‌العاده رو امتحان کنید. مطمئنم که عاشقش میشید. پیازهایی رو که روی حرارت گذاشته بودیم زمانی که کاملا سرخ شدن نصف قاشق چایخوری بهش زردچوبه اضافه میکنیم و زردچوبه رو داخل روغن کاملا تفت میدیم تا رنگش باز بشه. اگر از این پیاز خواستید برای تزیین غذا استفاده کنید یه مقدار از پیاز رو از داخل روغن خارج کنید تا روغن اضافه به خودش نگیره و کاملا ترد و خشک باقی بمونه. ببینید الان آش کاملا لعاب داده و پخته. من توی این مرحله پیاز رو به آش اضافه میکنم به همراه سبزی هایی که خورد کردیم. آش رو خیلی خوب هم میزنیم و 10 دقیقه تا 1 ربع آخر این مواد رو اضافه میکنیم به همراه یک دونه استاک مرغ و من این استاک رو داخل نصف لیوان آب جوش حل کردم و به این مواد اضافه کردم و اجازه دادم تا 1 ربع با آش کاملا پخته بشه. حبوبات ما کاملا پخته. دوستان برای اینکه نخودتون خیلی زود بپزه زمانی که شما نخود رو داخل آب از شب قبل خیس میکنید خیلی کم بهش نمک اضافه کنید در حد نصف قاشق چایخوری و اجازه بدید که بمونه. اگر هم در این مابین آب نخود رو 1-2 بار خواستید تعویض کنید حتما یه مقدار نمک رو دوباره بهش اضافه کنید. این هم از آش سبزی فوق‌العاده خوشمزه لعابدار و جا افتاده. پیشنهاد میکنم که از این آش غافل نشید که فوق‌العاده خوشمزه است.
از اینکه تا انتها با من همراه بودید بی‌نهایت سپاسگزارم. تا یک آموزش دیگه، خدا نگهدار.